سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ خسته نباشید. امیدوارم که ویدیوها رو تا اینجا حسابی با دقت خیلی زیاد دنبال کرده باشید، به کارتون اومده باشه، استفاده کرده باشید. امروز در راستای درس فشار میخوایم راجع به فشار پیمانه‌ای یا فشار سنج بچه‌ها صحبت کنیم. این مبحث رو با ذکر یه مثال، رسم شکل و توضیحات کافی حسابی براتون توضیح بدیم. خوب یاد بگیرید این مبحث رو مثل مباحث قبلی و شما با لایک و کامنت و سابسکرایبتون منو حمایت کنین و خستگی رو از تن من بیرون کنین. اگه آماده این بریم سراغ درس امروزمون. بچه‌ها فشار سنج یه مدل خیلی سادهش که همتون دیدین، باهاش آشنا هستین. موقعی که میرین پیش یه پزشک و میخواین شما رو یه چکاپ کنه یا معاینتون کنه، کاری که پزشک انجام میده برای شما درست مثل همین دستگاهی میمونه که من الان پای تخته کشیدم. یه لوله یو شکل داره، اونم که درش یه جیوه ریخته شده، مایعی به نام جیوه است و این جیوه با اختلاف فشار بالا و پایین میره. حالا ما این دستگاهی که برای شما نشون دادیم مدل فشار سنجیه که بچه‌ها توی کپسولای اکسیژن یا کپسولای گازی که بیرون موقع استفاده به مصرف کننده حتما باید بچه‌ها قبلش فشار داخل این کپسول اندازه گیری بشه و از یه حد استاندارد و معینی این فشار نباید بیشتر یا کمتر باشه. چرا؟ چون اگر بیشتر از یه حدی باشه فشار داخل یک محفظه میتونه منفجر بشه، یعنی نسبت به فشار هوای بیرون وقتی اختلاف خیلی زیاد میشه میتونه تولید انفجار کنه، یا برعکس اگر فشار هوای بیرون خیلی از فشار هوای داخل اون کپسول بیشتر باشه ممکنه که این کپسول فرو رفته بشه و آسیب ببینه. به هر حال مهم اینه که قبل از استفاده مصرف کننده نکته خیلی مهمیه که این فشار اندازه گیری بشه و سنجیده بشه که با فشار استاندارد بخونه بیشتر یا کمتر نباشه. حالا چیکار میکنن بچه‌ها؟ فرض کنیم این یه محفظه یا کپسول گازه که شما میخواین گاز داخلش رو اندازه گیری کنید. کاری که میکنید این کپسول رو بچه‌ها به یه لوله یوشه که از این طرف این شاخه بازه، یعنی به هوای آزاد راه داره، وصلش میکنید. یه در واقع پیستونم اینجا میذارید که این گاز بتونین شما کنترل کنین کی باز باشه در واقع کپسول و کی بسته باشه. در حالتی که این پیستون بسته است، یعنی گازی از داخل این محفظه خارج نمیشه، جیوه‌ای که درون این لوله یو شکل میریزن بچه‌ها حتما ارتفاعش ثابت و یکسانه. در دو شاخه لوله یو شکلتون ارتفاع جیوه برابره، هم سطح، اصطلاحاً میگن هم ترازه. اما وقتی که شما این دریچه رو باز میکنین و اجازه میدین گاز از این محفظه خارج بشه، خب اتفاقی که میفته اینه که سطح جیوه در لوله در مثلا فرض کنین شاخه سمت چپ مثل شکل من سطح جیوه پایین میاد و در شاخه سمت راست قاعدتا سطح جیوه بالا میره. این اختلاف ارتفاع جیوه در واقع به شما برای اندازه‌گیری فشار داخل گاز کمک میکنه که حالا فرمولش رو میگیم. با توجه به چه فرمولی شما میتونید فشار گاز یا فشار پیمانه‌ای رو پیدا کنید. ببینیم بچه‌ها، اولین کار اینه که همیشه میگن سطح تراز رو ما توی این لوله یو شکل مشخص میکنیم. سطح تراز یعنی سطحی که جیوه در اون ارتفاعهای برابر و در نتیجه اون فشارهای برابر داره. اینجا نقطه AS گذاری میکنم و اینجا رو نقطه BS میذارم، چون اینا هم ترازن هم ارتفاعن، پس حتما در این دو نقطه فشارها برابره. می‌نویسم PA مساوی هستش با P در نقطه B، یعنی فشار در نقطه A و فشار در نقطه B. در نقطه A وقتی شما دریچه رو باز کردید و گاز وارد شد، تنها فشاری که داره به نقطه A اثر میکنه
فشار گازه. پس به جای پی آ میتونم بذارم پی گاز. یعنی گازی که داخل این محفظه است داره فشار وارد میکنه به نقطه آ. خب از این ور فقط پی گازو داریم، ولی برای نقطه بی چون این لوله بازه و به فشار هوا ارتباط داره، با هوا ارتباط برقرار کرده، فشار هوا داره به این اثر میکنه به اضافه فشار ناشی از مایعی که ارتفاعش داخل لوله سمت راست هاشه. پس فشار نقطه B علاوه بر فشار هوا روژه هاش مربوط به این ارتفاع جیوه هم هست. میدونی فشار هوا رو همیشه با پی صفر نشون میدیم. چگالی جیوه ضرب در شتاب جاذبه ضرب در ارتفاعی که در واقع بالای نقطه B ستونی از مایعی که در بالای نقطه B وجود داره روژه هاش. پس اگه بخوام فشار گاز که به نقطه آ وارد میشه رو پیدا کنم، کافیه فشار هوا رو با روژه هاشی که به نقطه بی اثر میکنه جمع کنیم. چون داخل این لوله ما جیوه ریختیم، مسلما چگالی جیوه است تو این فرمول، شتاب جاذبه 10، ارتفاع هم که در واقع اختلاف ارتفاع بین این دو شاخه لوله یو شکل بچه‌ها میشه ارتفاع شما. معمولا شما اینو بر حسب سانتی متر میخونین که حتما بعد تبدیل واحد میکنین به متر. چرا؟ چون واحدهای شما باید همه واحد اصلی باشه وقتی میخواد داخل فرمول قرار بگیره. پس این شد فرمول محاسبه فشار گاز. اما اگه نگاه کنین من توی این تخته بچه‌ها فشار پیمانه‌ای هم براتون نوشتم. اگر به شما گفت فشار پیمانه‌ای رو محاسبه کنید، یعنی در واقع از شما پی منهای پی صفر رو میخواد که پیدا کنید و فقط کافیه که فرمول روژه هاش رو قرار بدید. یعنی بیاین بگیم پی منهای پی صفر که معادل همون فشار پیمانه‌ای مساوی هستش با رو، گفتیم چگالی جیوه ضرب در شتاب جاذبه ضرب در چی بچه‌ها؟ ارتفاع. منتها گفتیم همه اینا باید بر حسب واحدهای اصلی باشه. ارتفاع بر حسب متر، شتاب جاذبه متر بر مجذور ثانیه و چگالی هم کیلوگرم بر متر مکعب. وقتی میگه فشار پیمانه‌ای دیگه نیازی نیست به جای فشار هوا مقدار بذاریم. چیزی که مجهوله x شما، مجهول شما پی منهای پی صفر که قراره پیداش کنیم و فقط کافیه به جای روژه هاش عدد گذاری کنیم. به این ترتیب فشار پیمانه‌ای محاسبه میشه. حالا میخوام براتون یه مثالم بگم از این که دیگه درس خوب چیکار کنین؟ یاد بگیرید. این شد درسمون. یه دونه مثال بچه‌ها براتون پای تخته نوشتم. میگه اگه اختلاف ارتفاع جیوه در دو شاخه لوله یو شکل 34 سانتی متر باشه. یعنی چی؟ بچه‌ها اختلاف ارتفاع که داره به ما میگه یعنی همون ارتفاع هاشی که توی این شکل داریم میبینیم. یعنی اینجا توی این مسئله هاش من مساوی هستش با 34 سانتی متر. حواسم باشه چون سانتی متر مطمئناً باید تقسیم بر 100 کنم که بشه 34 صدم چی بچه‌ها؟ متر. میگه فشار پیمانه‌ای و فشار گاز هر دو رو بیا برای من محاسبه کن. برای محاسبه فشار پیمانه‌ای طبق فرمولی که براتون نوشتم میگیم پی منهای پی صفر مساوی با روژه هاشه. گفتیم حتما توی این فرمول رو جیوه است چون ما داخل لوله یو شکلمون جیوه ریختیم و چگالیش 13600، شتاب جاذبه 10، ارتفاع ما بچه‌ها شد 34 صدم متر. میتونید اعشاری یا کسری بنویسین، هر کدوم براتون راحت تره که صفرها رو اینجا ساده کنین و عددا رو در هم ضرب کنین. یعنی پی منهای پی صفر من الان میشه 1360 ضرب در 34. شما پیدا کنید جواب برای من کامنت کنید و واحدش رو بنویسید بر حسب پاسکال. چیزی که اینجا به دست اومد چی شد؟ پی منهای پی صفر یعنی فشار پیمانه‌ای بچه‌ها. ببینید من نه جای پی صفر مقدار نذاشتم، فقط محاسبه کردم رو ضرب در شتاب جاذبه ضرب در ارتفاع بر حسب متر. هرچی بشه میشه فشار پیمانه‌ای این سوال. حالا
اگه دقت کنید علاوه بر فشار پیمانه، فشار گاز رو هم از شما خواسته. چجوری فشار گاز رو پیدا کنیم؟ آها، آفرین، فرمول پای تخته هست، دارید میبینید، میذاریم توی این فرمول. میگیم پی گاز مساویه. البته توی هر سوالی که شما بچه فشار هوا داریم حتما مسئله به شما میده. مثلا اینجا حتما باید بگه فشار هوا مثلا 10⁵ پاسکال فرض شود. هر مقدار دیگه ای هم باشه خود مسئله به شما میده. شما اون عدد رو بر حسب پاسکال یادتون باشه. اگه سانتیمتر جیبه باشه باید تبدیل واحد کنید. توی ویدیو کوتاه من تبدیل واحد سانتیمتر جیبه به پاسکال رو گفتم، اگر ایراد دارید از اون استفاده کنید. پس به جای پی صفر 10⁵ میذارم، به جای روژه‌هاش حالا یا عددتون یا مثل من حالا اینجا می‌نویسم دوباره 13600 ضرب در 10 ضرب در 34 صدم و کافیه که شما اول اینا رو ساده کنین، در هم ضرب کنین، حاصلش رو با 10⁵ که بچه ها میدونید همون 100,000 چیکار کنین؟ جمع کنین. یعنی 100,000 رو به اضافه حاصل 1360 ضرب در 34 کنین. باز جواب شما حتما اینجا بر حسب پاسکال به دست میاد. امیدوارم که این درس امروز رو خیلی خیلی خوب تمرین کنید. بچه ها روش کار کنید. مثالایی که توی این ویدیوها میبینید رو بنویسید، خودتون دوباره حل کنید، عدداش رو عوض کنید، مدل‌های مختلفش رو حتما تمرین کنید. اگر سوال و اشکالی توی این زمینه ها داشتین، نیاز به تمرین بیشتر یا مثال بیشتر بود، حتما کامنت بذارید. مرسی که منو حمایت میکنید. از اینکه ویدیوها رو نگاه میکنید ممنونم. از اینکه منو به دوستاتون معرفی میکنید خیلی متشکرم. خدا نگهدار.